سلام عزیزان، نسرین هستم. به کانال آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه کیک برانی شکلاتی با شما هستم. کیک برانی به خاطر بافت نرم، تازه و رویه شکلاتیش بسیار پرطرفدار و دوست داشتنیه و همراه با قهوه یا چای میتونه یک دسر فوق‌العاده جذاب مناسب برای دورهمی‌ها و مهمونی‌ها باشه. اگر حاضر هستید طرز تهیه این کیک خوشمزه رو با هم تماشا می‌کنیم. ابتدا تخم مرغ‌ها و شکر رو حدود 3 یا 4 دقیقه با همزن میزنید تا رنگشون برگرده و سفید بشه. روغن مایع، شیر، وانیل هم اضافه میکنیم. با همزن میزنیم تا به خوبی با هم مخلوط بشه. پودر کاکائو، بیکینگ پودر رو هم اضافه میکنیم. در مرحله آخر آرد الک شده رو هم به مخلوط اضافه میکنیم و حسابی به هم میزنیم. در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه سانتیگراد یا 350 درجه فارنهایت به مدت 30 تا 35 دقیقه کیک پخته خواهد شد. بعد از پخت اجازه میدیم تا کیک بیرون از فر خنک بشه. برای سس این کیک در ظرفی جداگانه پودر کاکائو، نمک، روغن، شکر و شیر رو روی شعله گاز با همزن دستی 3 یا 4 دقیقه با هم مخلوط می‌کنیم. در پایان سس شکلات رو روی کیک می‌ریزیم و اجازه میدیم تا جذب کیک بشه. میتونیم کیک رو با پودر فندق، پسته، بادوم یا گردو تزیین کنیم. میوه‌های فصلی هم انتخاب بسیار مناسبی برای تزیین این کیک هستش. امیدوارم شما هم این کیک فوق‌العاده رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون لذت ببرید. همیشه منتظر نظراتتون هستم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید و روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید تا ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید. از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید ممنونم.